سلام علیکم دوستا. چند روز یو ویډیو پوسټ نه کړم. یک ویډیو د کراچي جوړ کړم د زبان اردو. اور کوشش میکنم کم ایډیټ کنم درو نمیتونم از خاطر زو لیت شد خو یاد ندارم توالی بس پیش مرتضی مورم یاد میگیرم انشالله او را روستونم. امروز دبلی دو موضوعی بسیار زیاد مهم موضوع بلیزی گپ مگم. اولا موضوع چستا د بچشا تعلق داره، د مرتکو تعلق داره. از تمام مرتکو ما خواهش کنم که مهربانی کن برای زندگی خو یگو تر دختر را انتخاب کن که او دختر انسان باشه، او دختر عقل داشته باشه، او دختر شعور داشته باشه، او دختر خود شما رو خوش داشته باشه، او دختر پیسه شما رو خوش نداشته باشه. میری سوسایتی یک بلوک چیزا ما منگرنم خبر مشم مردم پیش مگن شکایت منن گای بچکچا شکایت منن گای دخترو شکایت منن. ما از مرتکو امی خواهش منم که یگوتر برای زندگی خو یگوتر همکار برای زندگی خو پیدا کن. یگو تمام زندگی قد خوب و بد شم ساخته بیتنه. ما اولا گاه قد شما نقل کردم که زورانی تارگت کلینگ یک مرتکه از بلیشی فایرینگ شد، دیگه دوستایش شهید شد، یک همو زنده من. دیگه او در بازار دکان خو رفتن نمیتونست. یک بلوک دیر بعد که بیروزگار من آخر خاتون چی از او طلاق گرفت که تو پیسه نداره مر ناندده نمیتونی. خود رفت دیگه شوی کرد. باز خبر ندارم که او دیگه شوی چی قصد دیر رو سنبال کرد نکرد. یا روز میمد دادن اسکول میشیشت بچه‌هاش که از اسکول چوتی میشد اونا رو بغل کرده گریه میکرد. و ما بسیار خاتونو رو زیاد وش کردیم که اما یا خاتون شما وش کردین که صبح تبیگرم بله ویلچر شوی خورا ضرورا میگشتن چکر میداد که دل زی خوش شنا. و انسان رقم نه. یک خاتون تر بله نان طلاق میگره دیگه خاتون که است تمام زندگی قربان نبله شوی خو. چرا که خب شاید نه دیگه به شاید شوی هم تمام چیز کو بلده خاتون قربان منه. حالا اگر شما مثلا یک دختر بگیرین کوشش کن خرج عروسی را کم کن. شما رو با خدا 10-20 लाख रुपया طلا میخرین، بس 5-10 लाख रुपया دیگر خلتی میخرین، بس خانوار خسور را چقدر توفا میدین، بس چقدر دا شاوی خینا خرج منین. خب ما شاهدم که شاوی خینا مردم 1000 نفر کوئی کده. از برای خدا این انسانیت نیه، این فقط خرگری. امو آدم که 1000 نفر شاوی خینا کوئی کده در نظر از من شکل ش انسان خود چی خره. هم خانوار بیری ازو بتر خر بوده که می کار رکده دیگه. بس دا توی چقدر نفر کوئی منین. از پاسی توی چقدر دب سمانه دیگه یا که خانه داماد بوری، خانه بیری بوری، خانه خانوارش بوری کی بیری رو بوری کی ترکنی کی او ترکنی خانوار بیری بلیش چقدر فشار مایا کی او کی کیر توفا بیدیم. امی قصد کلو کی نان پختنین شمور ساری مادر شم نه. امی هر کس کی خورد یا گپ مگا. نمک چی کلو بود، نان چی کلو سرخ بود، روغن چی اصلی نبود، چاول چی خام مندد، گوشت چی خام مندد، کچالوی سرخ پخته کدد، کچالوی سفید پخته کدد. خو هزارها گپ مردم مگا. اور چی که شما کوشش کن هر چی رقم خوراگا پخته کن مردم گپ خورمگیا. از پس قرضداری شی بیخ شما رو میکنه نه. یک دختر اگر ازالی فرمایش نکی تو 1000 نفر کوئی کو، تو 2000 نفر کوئی کو، تو 3000 نفر کوئی کو. ما دا خانه عرصی نمیگرم، ما دا شادی حال عرصی میگرم. کرایه شادی حال شما خبرین 1.5-2 लाख خالی کرایه شادی حال میشه. او که ازالی شما را نخره نکی ما اینه قصد طلا میخوایم، ما اینه رنگا کالا میخوایم. کالای عرصی را ما یک بسیار کلان آدم 18 लाख रुपया برای شاوی عرصی دختر خو حاضر نبودو. البته حاضر نبود، الفوت کده نامش نمیدونم چون فوت کده. کالای عرصی برای دختر خو از هندوستان آدم کوئی که 18 लाख रुपया پیرون شاوی عرصی جور کرد. امو پیرو حال مخاطو
پیر شده دیگه از شوی خم طلاق شده بچهش جوان شده لیکن امو کالار دیگه در زندگی خو نپوشیده نه از مو آرام امی ترمونین کالای بسیار گران دبره شاوی ارسیم یکن بزور یک شاو مبشین دیگه ما بچکچار مگم امو دختر کی دبله پیسې تو عاشقه امو دختر کی مگر تو باید اینی کارار کنی تور با خدا صبح امو دختر قد تو گزاره میں تھا نا امو دختر صبح تمام روز زندگی تور تلق منا زندگی تورا روز تور سیاه منا شاو خمو ترم سیاه و روز تورم سیاه منا او تور در بدر منا او تورا مجبور نه خدا نخواسته بس تو خودکشی کنی او دننگ گرمایالی دننگ گیر نہیں یک دختر کی تور دمکی میده مگا کی تو اگر اینی تر نکدی بس ما قدستو ارسینن امور بور پیش یعنی تر کو بگی خدا تور خیر بیده بور از خود خلی گو پیسه دار ادم رو خود چم پیسه دار نی ما خبرم نیده اکثر دکترو خودون چنیه پیسه دار بگی بور گو پیسه دار پیدا کو امروز طلاق بلده چیزی اچده که مردم از شروع فکر نه بچه دننگ گرمایا ما مردم تانه میده یار مردم چی تانه میده مردم امی تانه میده که تو فرمایشای دختر رو پرانه تنستی بگی نمونو اما دختر کی د بنیادی طلا مثلا یک دختر کی طلا پوشید اگر وہ اخلاق نداشته شه وہ انسانیت نداشته شه 1 کیلو طلا د جان زو کوچی فرق منه وقت بگی زنگوله خوب کلو د گردون خر وزو کده نه دیگه خیگو کار نمشه از طلا خوب نمشه از کالای خوب نمشه از کالای گران لہذا بچشار ما خواهش منم او دختروں کی طلا کلو فرمائش منا او دختروں کی بسیار غټ عرصی فرمائش منا او دختروں کی د هر گپ ضد منا کی یعنی ترکو خانه یعنی ترکو خان مهربانی که نمزو درگذرشن یک دختر را پیدا کن کی امو تمام زندگی قد کمزوری شم بی چلا مثلا شما چیکار کنین نه یک رکشا درین یا د مالیاقت مارکیٹ یک دکان د کرایه گرفتین یا د سنیری مارکیٹ یا د هاشم مارکیٹ یک دکان د کرایه گرفتین جرسی سودانین کوٹ سودانین سامان منیاری درین گو چیز دیگه سودانین خانه خور سنبالین ایکا بابی خور سنبالین بس تمام دنیا ریلا کدا بز دختر فرمایش از دختر چنگا مشین بس صبح کی پورا نه تنستین دای روزای بیکاری صبح کی پورا نه تنستین بس مو دختر چیز کارونه یا ټیکسی می چلانین یا ریڈی درین سبزی سودانین یا روزانہ منین یا ایگو جای ٹھیلا درین میوہ سودا منین نا بس صبح کی فرمایشات ازو دختر را پورا نه تنستی خوب فکر کن نا بس یگو کس دیگه پیدا مشه که قدمزو خاتو پټکی تماس بگره چونو خاتو لالچی کو دختر نا او حرص منا او کستا خوب موبایلای گران میخوایا او کو کالای گران میخوایا تو قد رکشا قد ټیکسی قد ریڈی سبزی ریڈی میوه تو قد ریڈی سوپ و برگر یا تو قد دکان کرایه خو پورا نمیتنی بس انجام از دو چیز کار بشه بزو خاتو قد یگو تر آدم رابطه پیدا نه امنا کس دروغ نه مگاز استرالیا تلفون نه از بار تلفون نه ساتی جور منه اینار نه بزو قدون زنا ساتی جور میشه امین جم قد یگو دنه دروغ گوی ساتی جور میشه گو لخشم بچه کالا مالای خوب بشه موتر از اندوال خسورش نه یا موترسیکل از دیگه کس بایر تیم بیده فی خود خوشوی خونی شو بیده نه بزو آخر شونو تر میشه که او قد زو موره بس هم آبروی تو برباد میشه ازی پیش ازی کی زندگی خو برباد کنی پیش ازی کی از نکاح از عرسی 3 ماه بعد 4 ماه بعد 1 سال بعد 2 سال بعد بی عزت چنی بی یاب چنی خاتون تو خدی گوی دیگه بوره یا تو رو مجبور کنه تو دننگ گیر با مطلب چرا آدم دننگ گیر باید آیا خاتو کما آیا دختر کما که آدم یک دنه نشد بس دیگه آدم رو ملاو نمیشه ما نمیفهمم که مقصد باز آدم تازی حد را احمق چرا میشه که یک دختر کی هرچی الٹا پلٹا فرمایش منم ما ازی تیر نیم ولی ما صفا گفته نمیتونم تمام دخترو یک رقمه تمام خاتونو یک رقمه حضرت پیغمبر گفته که وقتی خاتو کالا مبشه رنگ برنگیه میگه به کالا تمام شک دیزاینه امیدوارم اما بچه کی دننگ گیرم ده با عشقی گو لب منتی شده امونا مهربانی کده کم فکر کنه امونا کی بسیار زیاد خو قرض کده عرصی منن مثلا د عاشورا د بم د باکه د معامله عاشورا ما د خانه ما د تمام خانه شهدا رفت معلومات کردم د خانه رفتم بیری گیریم کردم خدا چند روشتت معرسی کده دی ال قرضدارای شمای در وزما
पैसे में خیاشویش درزی بود اون بچه قرضدار وقتی که گپ د قرض رسید ارسی نکن یار پیسه پیدا کن مرچین ریزه ترین ارسی بگیرن خوب ریزه ارسی بگیرن خوب ریزه ارسی بگیرن ما ارسی بچه بیرار مشده هیچ کس کوی نکدم مطلب کس مور از ازرگی خبر نکرده نه هیچ کس هم از ما خشم نکرده یک دوستانه میں گلا کر یگو کس بیلا کده دیگه هیچ کار نشده مهربانی کی نزدیکی قدر واسخو مصرف کن قرضم نکن دارسی کوشش کن که یگو تر انسان را پیدا کن که او خود چی هم انسان بشه او شمورم انسان خیال کنه صبح قد شم تیر بیتنه این یک طرفی طوره دیگه طرفی طوره که امو دختروی که قد بچه دوستی منه ما ام یک سوال پرسان منم تازه FM جور شده بود از نظاره که ما کراچی من بردم پنجگش مرفتم بلده علاج دیگه در کراچی تازه FM جور شده بود مانی بسیار مشهور کمپیری ریڈیو بود در تلویزیون است ایز دکترو پرسان کرد من ریڈیو گفت باین کدام شم در فیسبوک لاف کردین دکترو قدر تلفن کرد گفت مطلب بچه نمیشناسین گفت نه نمیشناس خوبیش چیه انتر چی ما دارین او بابا او چیم مذهب گوام چی ماش کچه نه خرم قدر زور داره نه دیگه خو این رقم نمیشه یک آدم رایج نمی بچکی چا اون روز خاطو ویدیوش بود که شاید شما هم سیل کرد باشین در فیسبوک گفتمی بچه که شما رو بازی میده که اخ یک توی در پیش از در دل ما دیگه کس جایش نداره گفت پورا هاستل شم در دل ازو جایش است پورا محله دخترویشی جایش در دل ازو است وشکن دزی بازی نخرین علیم ما شما دخترو رو مگم که اولادا مادر پدرشم شما رو بسیار د خواری کټه کده با قرآن هر لحظه بلدیشم پریشان بده تاکہ وس دسته کوشش کده هر چیز شما رو پورا کنه کم از خانه دیر ماین خنی دوست خمورن خنی ساتی ماتیق کی مور کم دیر مشه ایکیت جگرک مشه بابیت جگرک مشه تمام زندگی چی دروغا گفتار بابیت کمایی کده ورده ایکیت چی کارا کده تمام چیزای تو پورا کده خانواری تو چی قص خوش بده که ای تو چاو دوم را پاس کده ای تو 12 را پاس کده ای تو چی خوب معلوم میشی ای تو د سنټر خوب نمبر گرفته که ای تو چی خوب راه موري خانواری تو مگم نه لیکن امی تمام گبار چرا زیاد شموره هم یک بچه که شمور بازی میده چی خوب شین بچه خو کار شمیه خرم مغلا تو چی خوب معلوم میشی او خبر کمزوری دکترو میه دکترور که گفتی تو خوب معلوم میشی بس دیگه دست پایش شل میشه دیگه نمفهمه بس امو بچه ما دکترور مجبور هم میگه کم پست کنده بگم نه امو بچه که شمور مگه جان خلوص کن فوتو گرفته در مره کن امو بچه که شمور مگه لوچ کده خود خوره ویدیو گرفته در مره کن شمور با خدا اولی امزو بچه شما چطور باور نین امو بچه را شما چطور باز مرشی امید منین که امو د عزت شما بندوازه اگر او بچه د عزت تو بندوازه خو ای که بابی خو رئی کنه بسیار د عزت و احترام خانه تو از بعد که برد خانه خاتون چی شده از بعد که هر رقم تبدیل شده کنه اما از عروسی پیش چرا شما دخترون نمفهمین چرا خود خو به عزت نین چرا خاندان خو به عزت نین جوان خوشنمای خوبصورت غیرتمند بیرارو دارین امو سر امزو بیرارون خو چرا پیش مردم تامنین مرا مردما بری از ما ویدیو ها رही کده فوٹو ها رही کده شکایت کده که سرجی توخ کو اینی رماز فیسبوک گرفتو منی دختر سرپای لوچ ترپای ششته ویدیو خو جوړ کده بری بچه رही کده بچی په درنانه د مور قرار د ویدیو ده د فیسبوک ده رنگا فوٹوهای خو گرفتار رही کده بازو بچه‌ام که استور بری بلیک میل کده خود او بی غیرت بچه او نامرد انسان تو خود دباری نه تو می دختر چرا اسرا میدی که ما تو را مادم استرالیا مو برم ما مادم تور د جرمنی مو برم ما مادم تور د امریکا مو برم بس بلدیزو که مو بر قومو اگر ناموس خو جوړ نه چرا از ال خو ناموس یو دیگه قصه امو ناموس دیگه قصه تو چطور دیل تو مشا که ما قص به عزت منی چرا ور چرا یک قص کلو پرووک منی یا وادار منی یا ور چرا قص تشویق منی تو فوټوای خلوچ گرفته بریت رہی کنه بس چرا ور به عزت منی اگر تو ور خاطو کدنی و دخترو خودش فکر کنه یک آدم اگر قد شما زندگی کدنی خو فوټوی لوت شما چر میخواه بس شما چرا قص خر مشین فوټو چر درش رینین چی قص کلو دخترو زندگیش برباد شده چی قص کلو
چقدر کلو از بعد کی خواستگاری هم ده همو بچه فوتوهای شما رو گرفته، در خواستگار شم در لندن، در جرمنی، در کجا رایی کده که بایی نه بایی اینی دختر خود از ما یا تو چاری رخه خودش هم تور نمیگره نه، خودش هم تور نمیگره. حالا مو یک بچه از پشتون آباد یک دختر بیچاره مدرس بود در مدرسه درس میداد، مور یک بچه پنجابی بازی داد از خانه طلای خو گرفتار رفت، بچه پنجابی یک مام قش تیر نکرد، دختر طلایش گرفت خود چرکشت بینه خانه خاموش قبر کرد. آخر کی بلا یکی چاقو بر کرد، یکیش مجبور شد رفت پلیس را خبر کرد. مطلب یک اساسو چرا شما علم بلده چیزه نه، علم بلده چیز اصل منن تو شما در مدرسه دیگرو رمی دختر بیچاره دختر وقو بود گمی در مدرسه دیگرو درس میداد نه، همین شما خودون چون که در یونیورسیتی رفتین تا درجه یونیورسیتی میرسین بس چرا مطلب نمیفهمین یک اساسو هم یک گبره مطلب یک گبره باید شما خبر باشین، یک گبره شما باید خبر باشین که انسان تمام زندگی کی زحمت میکشه بلده سربلندی خود زحمت میکشه، بلده عزت و آبروی خدا زحمت میکشه که عزت چی برباد نشنه، آبروی چی برباد نشنه. فیصل بلده عزت خو خرجمها آخر چی که نشد جان خو چل دخترو خبر دارن قصه شی آخر که نشد جان خو بلده عزت و آبروی قربان منه. چرا شما این عزت و آبروی قصبو خیالین؟ چرا مثلا ما از یونیورسیتی نامش نمیکنم، از یونیورسیتی شکایت مایا که شما تمام روز قدی بچهای غیر از شما تای درخت خدا خبر گنتها گومین و تانی ازو دیگه بچار مردم مای میده استادار تانه میده استادای کی یونیورسیتی استاده همین شما تعلیم بری چی حاصل منه آیا بریم زی هم بچه‌چار مگم شما تعلیم بریم زی حاصل من که دختر آخر شی همین دکترون خو زیاد خودون موگار منه زیاد هم زی دکترون خودون مدرای غلط میری بس کشیشتی بلی دکترون انتقاد منه باز ما آیا گب ایشم حقیقت داره که تا که دختر رضا نباشه نه مرتکا ازو هیچ غلط کار گرفته نمیتونه. خب شما به وقت لمنین نه ما از این خاطر از تمام شما خواهش نمام از دخترم از بچه مهربانی کن عزت و آبروی خورا نگاه کن که از هر چیز کده زیاد مردم جان خو بلده عزت و آبروی خو میده یار شما بلده یک جوڑا کالا بلده یک دانه موبایل عزت و آبروی خراب نه. امیدوارم که امی گپ ما دستر شما درک شده باشه. خدا تمام شما رو نگاه کنه، پروردگار عالم تمام شما رو عقل بده، خداوند عالم تمام شما رو عزت و آبروی بده، سلامت باشید.